دەرسی خۆ دەشرو میکنیم بە نام خدا بە ادامه سلسله دروس مضمون کلکولاسی یکتان در لکچر امروز خود میپردازیم به مثال های باقی مانده ترسیم گراف تابی. ما شما در درس گذشته فهمیدیم که به خاطر از گراف یک تابی را رسم بکنیم از چند مرحله را تعیین میکنیم. دومین یک تابی را به دست میاریم، نقاط تقاطعش، مجانب هایش، مجانب افقیش به دست میاریم، مجانب هوریزنتال اسمتات میگیم، ورتیکال اسمتات میگیم. تمام از این مجانب به ترتیب به دست آورده میریم. انتروال کتابی ما انکریزینگ است، دیکریزینگ است، نقاط مکزیمم و مینیمم و با استفاده از کانکیویتی. دقت کرده باشین که در چپترهای قبلی ما با استفاده از اینی معلومات گراف تابی رو به شکل تخمینی رسم میکنیم. حالا از دومین استفاده میکنیم، از نقاط تقاطع با محورات استفاده میکنیم و مجانب ها، تا اینکه ما شما گراف یک تابی، هر تابی که باشه، وای مسی به اف ایکس یک تابی است، بین می تابی را معمولا این تابی یک تابی مغلق می باشه، گراف شه به شکل دقیق تر رسم می کنیم. ما مثال درس خود آغاز می کنم از مثال سیوم کتابتان. در این مثال سیوم بر ما یک تابی داده شده، از ما خواسته شده که گراف از این رسم بکنم. این مراحل یکا یک ما شما طی کرده میریم. من مد نظر می گیرم تابی که بر ما داده شده، یک تابی در حقیقت x ضرب ای به نمای x است. تابی خود ما در نظر میگیرم، من میگم f x مساوی است به x ضرب ای به نمای x. اولین کار ما تشخیص دومین تابی است. کار اول دومین تابی ما. معمولا دومین تابی ما به طور عموم بی نهایت می باشه، از منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی. خب اینی تابی که ما در نظر می گیریم، اول دومین از منفی لایتناهی تا مثبت لایتناهی می باشه، بعد از اون محدودیت توازن می کنیم. این تابی هیچ محدودیت نداره، یعنی از منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی تمام قیمت ها را گرفته می تانه. من می یک مستوی کارتیزنی در نظر می گیرم، اینی مستوی کارتیزنی ما باشه. من پیش خود میگم که دومین از منفی لایتناهی است تا به مثبت لایتناهی. من این در نظر می گیرم، میگم دومین خود تشخیص میتم، میگم که دومین از منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی دومین تابه ماست. میمی تابی خود ما هم تو پیش خود به شکل تخمینی در نظر میگیرم. خب دومین ما تشخیص میتم که از منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی دومین، یعنی قیمت های اکس ما. مرحله بعدی نقاط تقاطع با محورات از انترسپت هاست. ما انترسپت های خودم تعیین میکنم، دو دانه انترسپت تعیین میکنم. یک بار ما اکس مساوی به صفر قرار میتم، یک بار دیگه وقت x مساوی به صفر قرار میتم قیمت y به دست میارم، راستی y چند است. مرتبه بعدی y مساوی به صفر قرار میتم قیمت x به دست میارم. هرگاه شما x مساوی به صفر قرار بدین، دینی تابعی y ما هم صفر میشه. مرحله یک نقطه به دست میارم، نقطه صفر و صفر، این نقطه تقاطع با محورات. مرتبه بعدی y مساوی به صفر قرار میتم، هرگاه y مساوی به صفر قرار بدین x تون باز هم صفر میشه. خیلی نقطه تقاطع با محورات ما یک نقطه است، نقطه صفر و صفر ماست. خیلی این نقطه صفر صفر نقطه تقاطع با محورات است. کار دوم، کار سومی را که من انجام میتم بررسی مجانب هاست. من اسمتات ها را بررسی میکنم. من میگم هوریزنتال اسمتات و ورتیکال اسمتات میگم. یک شما متوجه شده باشین که وقتی ما ورتیکال اسمتات معمولا بر توابعی در نظر میگیریم که مخرج داشته باشه، این دارای مخرج نیست. خیلی ما میگیم این ورتیکال اسمتات نداره، من میگم don't have، میگم don't have، میگم این مجانب عمودی نداره. ای میم هوریزنتال اسمتات وقتی که ما در نظر میگیرم، لیمیت تابعی رو من میگم لیمیت تابعی x ضرب ای به نمای x، هرگاه x ما تقرب به لایتناهی بکنم. شاگرد شما این درگاه محاسبه بکنین، مستقیما قیمت گذاری میکنین، لایتناهی ای به نمای لایتناهی، لایتناهی ضرب لایتناهی، حاصلش لایتناهی میشه. یعنی هرگاه x ما به طرف لایتناهی بره، تابع ما هم به طرف لایتناهی میره. من این معلومات رو من اینجا جابجا میکنم، هرگاه x ما به طرف لایتناهی بره، تابع ما هم به طرف لایتناهی میره. این مجانب ها بر ما ایره میگه. مجانب دیگه شو بررسی میکنم، لیمیت x ضرب ای به نمای x، x متقرب به منفی لایتناهی بکنه. شما هر گاه اینو محاسبه بکنید صفر میشه. یعنی چی؟ یعنی که هرگاه x ما به طرف منفی لایتناهی حرکت کنه، x ما به طرف منفی لایتناهی، تابع ما یعنی گراف تابع ما به y مساوی به صفر، یعنی y مساوی به صفر است.
واي مساوي صفر، واي مساوي صفر محور اكس اس، اكس اكسس اس، اكس اكسس يعني بمحور اكس نزدیک مش هرگاه اكس ما به طرف منفی لا تناهی بره بروا تابع ما به محور اکس نزدیک به این محور نزدیک خود نزدیک می سود اتو خود نزدیک می سود. خب ما میم کار سوم انجام دادیم، این کار سوم ما بررسی مجانب ها بود. کار چهارم ما مشتق اول و مشتق دوم تابع است. ما مشتق اول تابع را در نظر می گیرم، در کنار از این مشتق دوم تابع را در نظر می گیرم واید و زبر. شما اینی تابع را ارگا مشتق را بگمون اغلب که اینمی مثال یک از مثال ها بود دریافت مشتق تابع. مشتق از اول از این را بدست بیارین، مشتق اول از این مساوی میشه با x جمع 1 ضرب ای به نمای x، مشتق دوم شبه دست بیارین x جمع 2 ضرب ای به نمای x. ما شما مجبور هستیم که تعیین علامه کنیم، به خاطر تعیین علامه قیمت های صفری رو به دست میاریم. یک تا قیمت صفری دار x مساوی به منفی 1. می در مستوی کارتیزیانی در نظر میگیرم، این اد ببخشید جدول علاماتی رو بررسی میکنم. وقتی ما جدول علامات خود در نظر میگیرم، ات یک جدول علامات دارم، من میگم که x ما قیمت میگیره، اکس ما قیمت میگیره از منفی لای تناهی تا به مثبت لای تناهی. یک تا قیمت صفری دارم که منفی یک است. قوس اول ما اکس جمع یک است، قوس اول ما اکس جمع یک است، قیمت صفریش به طرف راست هم علامه ضریب اکس، ضریب اکس ما مثبت است، مثبت طرف چپ قیمت صفری مخالف از این. قوس بعدی ما ای به نمای اکس است، ای به نمای اکس همیشه حاصلش مثبت می باشه. یعنی شما اکس تانه یک عدد منفی بتین مثبت، هر قیمتی که بتین حاصل از یک عدد مثبت می باشه همیش. خب حاصل ضرب از یا x جمع یک ضرب ای به نمای x بر ما مشتق اول میده، اینا رو با هم ضرب میکنیم منفی میشه، اینا رو با هم ضرب میکنیم مثبت میشه، قیمت صفری شان هم منفی یک است. هرگاه مشتق ما علامش منفی بود، تابع ما دیکریزینگ است، تابع ما در این انتروال اینکریزینگ است. در x مساوی به منفی یک تابع ما y ما یک دانه مینیمم داره. هرگاه خواسته باشین قیمت مینیمم تابع رو به دست بیارین، اینمی x مساوی به منفی یک شما برین در تابع وضع کنین، در تابع x ضرب ای به نمای x ایواز x منفی یک وضع کنین، y مینیمم به دستتان میه، y مینیمم تا تقریبا منفی 0.371 به دستتان میه. به این شکل ما شما مشتق دومه، مشتق دوم وقت تعیین علامه میکنین قیمت صفری یک تا قیمت صفری داره مساوی به منفی دو. جدول علامات هم میم در نظر میگیرم، اینی جدول علامات ما بوده باشه، اکس ما قیمت میگیره از منفی لایتناهی دینی تابع، دینی تابع در تابع مشتق اکس از منفی لایتناهی قیمت میگیره تا به مثبت لایتناهی یک تا قیمت صفریست. قوس اول ما اکس مثبت دوست، میایم ما جا به جا میکنم، اکس مثبت دو قیمت صفریست، طرف راست مثبت، طرف چپ منفی، به خاطر که اینی علامه x مثبته. خب قوس ای به نما x همیشه حاصلش یک عدد مثبت می باشه، حاصل ضرب از یا یعنی هر دو رو وقتی با هم دیگر ضرب بکنیم مشتق دوم بر ما میته منفی میشه مثبت میشه. یعنی چی؟ هر جا که مشتق دوم و علامش منفی است تابع ما کانکیو داونورد است، وای ما کانکیو داونورد است، وای ما کانکیو اپورد است. در x مساوی به منفی دو، در x مساوی به منفی دو ما پوینت اف انفلکشن داریم، انفلکشن پوینت میگیم، پوینت اف انفلکشن xش منفی دوست. هر که خواسته باشیم وایش رو دست بیاریم، منفی دو را در تابع میریم وضع میکنیم، در تابع وضع میکنیم، اینجا وضع میکنیم. شما وقتی وضع میکنین قیمت وایتون وقتی به دست میاریم منفی 0.27 است. خیلی همیشه معلومات مشتق اول و معلومات مشتق دوم شما کوشش بکنیم که در یک محور، در یک محور جا به جا بکنیم. من همیشه عادت دارم که در یک محور جا به جا میکنم از منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی. شما باز قیمت های سرحدی، قیمت سرحدی تان منفی یک است، منفی دوست، منفی دوست و قیمت سرحدی ما منفی یک است. از منفی لایتناهی تا به منفی یک دینی انتروال تابع ما دیکریزینگ است، دینی انتروال تابع ما اینکریزینگ است، یک یعنی وای ما اینکریزینگ است، وای ما وای ما اینکریزینگ است. در اکس مساوی به منفی یک ما پوینت مینیمم پوینت داریم، مینیمم پوینت اکسش صفر است، وایش منفی 0.37 است، منفی 0.37. به عین شکل از منفی لایتنی تا به منفی دو تابع ما دینی محدوده کانکیو داون است، وای ما کانکیو داون است. از منفی دو تا به مثبت لایتناهی وقتی ما در نظر میگیرم دینی محدوده تابع ما
كونكيف ابس، كونكيف ابس ده اكس مساوي منفي 2، ده اكس مساوي منفي 2 مو بوينت اوف انفليكشن، دوري انفليكشن بوينت منفي 2 منفي 0 اشاريه 2 هافت واحد است. خی اولین کار ما امش ما پوینت اف انترسکشن رو تعیین کردیم، ما جانب ها رو تعیین کردیم و لایتناهی اینجا ایرم تعیین کردیم. اولین کار که ما انجام میدم تعیین نقاط اصغری و پوینت اف انفلکشن است. در صفر و منفی صفر اشاره 37 ما مینیمم پوینت داریم. دقت بکنین اینی شما اما تو پیش خود فرض بکنین که در روی محور و این محور اکس ماست، محور محور وای ماست. این در روی محور وای ما اما تو پیش خود وقتی در نظر میگیرم منفی 3.7 واحد ما بوده باشه. پیش خود وقتی میده بررسی میکنم شما حدس بزنین که اینی نقطه منفی 0.37 بوده باشه، اینی نقطه منفی 0.27 بوده باشه، 0.27 بوده باشه. ما میرم بیان پیش خود در نظر 0.27 واحد ما در نظر میگیرم، 0.27 واحد. خب در اکس مساوی به نقطه ببخشید این نقطه مینیمم ما اشتباه گرفتیم، این اکسش منفی 1 است، اینجا اکسش منفی 1 است، اکس ما منفی 1 است. خب من ایره وقتی ما بررسی میکنم اینی منفی 2 واحد بوده باشه، اینی منفی 1 واحد بوده باشه. خب در منفی 1 و در اینی نقطه منفی 1 و 0.37 ما مینیمم ولیو داریم، در اینجا ما مینیمم ولیو داریم، اینی نقطه مینیمم ماست، پوینت آف مینیمم ماست، منفی 1 و منفی 0.27 منفی 0.37 میگم، منفی 1 و منفی 0.37 منم میفهم که چرا اینطوری شده، منفی 1 و منفی 0.37 و اینی نقطه ای ماست. دیگه در اینی نقطه ما انفلکشن پوینت داریم، پوینت آف انفلکشن میگم، منفی 2 و منفی 0.27 میشه که شما ایره پیش خود در نظر بگیرید 0.27 ایره ما کمی طرفتر میارم تو به این شکل میارمش، اینی پوینت آف مینیمم ما در اینجا قرار داره دیگه، اینی موقعیت. خب اولین کار ما وقتی که نقاط مینیمم و انفلکشن رو تعیین کردیم، کار اولی که ما انجام میدیم این است که کانکیویتی رو ما بررسی میکنیم، کانکیویتی رو شما رو دقت بکنین، تابع ما از منفی لایتناهی تا به منفی 2 کانکیو داونورد است، از منفی لایتناهی تا به منفی 2 دهنش به طرف پایین است، مایت پیش خود نظر به این شکل دهنه به طرف پایین است، بعد از او از منفی 2 تا به مثبت لایتناهی دهنه به طرف بالا است، با در نظر داشت نقطه اصغری، با در نظر داشت نقطه اصغری و نقطه تقاطع با محور، اینجا نقطه اصغری دارم، اینجا نقطه تقاطع دارم، دهنه به طرف بالا است. خب من گراف خود رسم میکنم، گراف خدا وقتی که من رسم میکنم به شکل من رسم میکنم، من میگم که دهنه به طرف بالاست، کانکیو اپورد، با در نظر داشت نقطه اصغری، نقطه تقاطع و اینی مجانب به شکل اتو من در نظر میرم اتکش بیان که میرم من دقیق تر رسم بکنم اتک چیز میرم، وقتی من به شکل دقیق تر رسم میکنم اتو چیزه اتک شکل اتو، شما دیگه پیش خود تصور بکنین، یعنی ما به شکل تخمینی در نظر گرفتیم. حالا من یک اثر دوباره یک بررسی میکنم، کار اول تشخیص دومین، دومین از ما خوشبختانه تعیین تانستم، کار دوم نقاط تقاطع با محورات تعیین تانستم، کار سوم بررسی مجانب ها. حتما وقتی که من اینی مجانب رسم میکردم در دلتان گشت که استاد چرا ایره به طرف بالا نگرفتی؟ ات چرا نگفتی وقت x به طرف منفی لایتناهی میره تابع ما به صفر ب... چرا به این جهت اینی خط وقت چرا در نظر نگرفتی؟ شما هر زمانی که باز ب... اینی ایره وقت در نظر گرفتین، وقت شما میایم دوباره نقاط اصغری رو میبینین و نقاط انفلکشن رو میبینین، ما شما یک تا نقطه تقاطع داریم، نقطه انفلکشن در اینجا برای من میگه که باید به طرف پایین باشه، یعنی پایین محور وای باشه، این بخش گراف ما.
چرا اگر شما بالای گراف بگیرید باز مجبور میشین که یک مرتبه دیگه محور x قطع کنه، در حالی که اینی معلومات برای شما میگه که فقط یک دفعه محور x قطع میشه، مرتبه دوم محور x ما قطع شدنش امکان نداره. به او خاطر میگه محتاط باشین که اجتماع نشه از پیشتان. خیمه انکریزینگ و دیکریزینگ بررسی کردم، بعد از او باز ما تعیین کردم نقاط اصغری خود تعیین کردم، نقاط انفلکشن خود تعیین کردم در اینجا اصغری و نقطه انفلکشن، بعد از او باز ما گراف خود به شکل تخمینی رسم کردم. مثال دیگر در نظر می گیریم، مثال بعدی رو در نظر می گیریم، مثال چهارم کتاب خود در نظر می گیریم. در مثال چهارم باز بر ما یک تابه داده شده، یک تابه داده شده ظاهرا یک تابه مثلثاتی است. از ما خواسته شده که گراف از این رسم بکنم. به خاطر ترسیم گراف کار که من انجام میدم است که مم اگزمپل ماست، اینی تابه خود، تابه ما اف ایکس مساوی است به کوساین ایکس بر دو جمع ساین ایکس. کار اول که من میکنم تشخیص دومین تابه است. دومین تابه را من تعیین میکنم. این دومین تابه همیشه میگیم تمام اعداد حقیقی است، آی آر است، یا از منفی لایتنایی تا به مثبت لایتنایی. هیچ محدودیت نداره. به خاطر چی؟ به خاطر چی که هیچ وقت مخرج معتقه رو به صفر کرده نمیتونه. ساین اکس همیشه بین منفی یک و مثبت یک قیمت میگیره، بین منفی یک و مثبت یک دیگه مخرج ما هیچ وقت صفر نمیشه. به اون خاطر ما میگیم دومین از این از منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی نقاط تقاطع. من میره در چیز خود در نظر میگیرم، در مستوی کارتیزنی، یک مستوی کارتیزنی رو من تو پیش خود به شکل تخمینی در نظر میگیرم. اینی مستوی کارتیزنی ما بوده باشه، میگم دومین از این از منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی، منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی. فقط چونی تابع تابع ساین و سایدل است، یعنی ساین و کوساین است، خوب است که به خاطر آسانی در کار ما از صفر در نظر میگیرم، از صفر تا به دو پای گراف از ایره به شکل تخمینی اما تو ما شما بین در نظر بگیریم. در یک محدوده اصلا از منفی لایتناهی تا به مثبت لایتناهی است، ولی ما شما به خاطر آسانی در کار ما از صفر تا به دو پای ایره در نظر میگیریم. کار دومی نقاط تقاطع انترسپت است. انترسپت ها رو وقتی من بررسی میکنم، نقطه تقاطع با یک دفعه میگم x مساوی به صفر، قیمت y به دست میارم، قیمت y به دست میارم، مرتبه بعدی y مساوی به صفر قرار میدم، قیمت x به دست میارم. شما هرگاهی رو محاسبه کنین، هرگاه x تان مساوی به صفر بسازین دینی تابعی، قیمت y به دست بیارین، y تان مساوی به 1/2 یا 0.5 واحد است، یعنی 0 و نقطه 0 و 0.5 است، ات یک نقطه است. خب وقت شما y مساوی به صفر قرار بدین در اینجا، قیمت x شما به دست بیارین، در اون صورت شما چند تا قیمت به دست میارین؟ قیمت پای بر دو رو به دست میارین، در پای بر دو قطع میکنه، در سه پای بر دو قطع میکنه، یعنی اینی در از صفر تا به دو پای در دو نقطه قطع میکنه. نقاط تقاطع با محورات به ترتیب ما شما انتخاب میکنیم، اینی یک نقطه است. نقطه صفر و 0.5 یک نقطه شد. نقطه دومی این دو پای بوده باشه، اینی ما پای میشه، اینی پای میشه، اینی پای بر دو میشه، اینی نقطه، اینی نقطه ما سه پای بر دو میشه. هرگاه ما نقاط تعیین بکنم، خیلی یک نقطه تقاطع ما اینی نقطه است، یک نقطه تقاطع ما اینی است، صفر و پای بر دو، یعنی پای بر دو صفر، اکس ما پای بر دو است، وای ما صفر است. دیگه نقطه تقاطع ما اینی نقطه است. خیلی ما شما نقاط تقاطع با محورات تعیین کردیم. کار سومی که من انجام میتم بررسی مجانب هاست. کار سومی که من انجام میتم هورزنتال اسمتوت ما در نظر میگیرم و ورتیکال اسمتوت در نظر میگیرم. ورتیکال اسمتوت اینجا سوال گرامی، مخرج ما چون دو جمع ساین اکس است هیچ وقت ای صفر شده نمیتونه، و مخاطر من میگم که مجانب عمودی نداره، don't have، من میگم مجانب عمودی نداره. هورزنتال اسمتوت ما میگیم x تقرب به لایتر مثبت لایتناهی بکن، x تقرب به منفی لایتناهی. بحث لیمیت ها اگه یادتان باشه در توابع مثلثاتی x ما هیچ وقت مثبت لایتناهی شدن اجازه نداره، منفی لایتناهی شدن اجازه نداره. به مخاطر ما شما میگیم که مجانب افقی هم نداره، خیلی نه مجانب افقی داره نه مجانب عمودی، فقط ما شما نقاط تقاطعش تعیین تونستیم. کار بعدی بررسی مشتقه، مشتق مرتبه اول از این مد نظر میگیرم، یعنی وای زبر از این در نظر میگیرم و وای دو زبر در نظر میگیرم.
هرگاه اینه میتابیره مشتق اولش بده شما دیگه یاد داریم مشتق صورت ضرب مخرج منفی مشتق مخرج حاصل تقسیم است. مشتق رو وقتی شما محاسبه بکنین و تو یک چیز بدستان میاد دو ساین اکس میره کار کردیم جمع یک مرد دو جمع ساین اکس کل مربع دو جمع ساین اکس کل مربع به این شکل ما مشتق اول از این مشتق دوم از این شما وقت بدست بیارین مساوی میشه به دو کوساین اکس دو ضرب کوساین اکس ضرب یک منفی ساین اکس ساین اکس در مخرج ما دارم دو جمع ساین اکس دو جمع ساین اکس کل به نمای سه. تعیین علامه میکنیم به خاطر تعیین علامه قیمت های صفری صورت و مخرج ما شما به دست میاریم اینی رو شما صورت وقتی مساوی به صفر قرار بدین چند تا قیمت صفری به دست میارین x مساوی به f پای بر 6 f پای بر 6 یا هم 210 درجه و x مساوی به 11 پای بر 6 یا هم 330 درجه قیمت های صفری از این به دست میارن. مخرج ما قیمت صفری نداره مخرج ما و شما هیچ وقت صفر شده نمیتونه ولی هم قمی فهمم که همیشه حاصل از این یک عدد مثبت است حاصل از این همیشه یک عدد مثبت میشه من جدول علامات خود در نظر میگیرم این جدول علامات پیش خود من در نظر میگیرم جدول علامات ما پیش خود در نظر میگیرم قیمت های من میگم اکس ما قیمت میگیره از صفر تا به دو پای ما شما توافق کرده بودیم که از صفر تا به دو پای یک پریود از ایره بررسی میکنیم بعد از او ما قیمت میتونم قیمت های صفری ما هفت پای بر شش است هفت پای بر شش 210 درجه است 210 شما هفت پای بر شش بگوین یا 210 درجه بگوین یک مانا داره 210 درجه و 330 درجه قوس های خود ما قوس اول دو ساین اکس جمع یک است یکی اینی قیمت صفریش است دیگه اینی قیمت صفریش است شما از گذشته ها بیان داشته باشین که من به شما گفته بودم قیمت نمونه ای بدین از 0 تا به 210 درجه یک تا قیمت نمونه ای بدین یک چیز من فراموشم نشه که این علامه منفی داره هر دوی از یک علامه منفی داره یک دونه علامه منفی اینا داره خب شما از 0 تا به 210 درجه یک تا قیمت نمونه ای بدین حاصل از این مثبت همیشه مثبت میشه مثلا شما 90 درجه قیمت بدین ساین 90 ما یک میشه دو ضرب یک دو میشه دو جمع یک سه واحد یک عدد مثبت به دست آمد از 210 تا 330 یک قیمت نمونه ای بدین حاصل از این منفی میشه از 330 در این محدود قیمت بتین حاصل از این مثبت خودتان تمرین بکنین قیمت نمونه ای را بتین خودتان مثلا در این محدوده شما قیمت همینطور از 330 درجه تا 200 پای قیمت نمونه ای را انتخاب کنین 345 درجه توسط ماشین حساب محاسبه کنین همیشه حاصلتان مثبت است دو جمع ساین اکس ما دو جمع ساین اکس ما کل مربع حاصل از این همیشه مثبت است قیمت صفری نداره حاصلش مثبت است اینی علامه منفی رو یک دونه اضافه میکنیم علامه منفی را اینی علامه منفی رو خود ما شما اضافه میکنیم حاصل از یا برای ما مشتق اول میده حاصل از این منفی میشه حاصل از این مثبت میشه حاصل از این منفی میشه ما شما گفته بودیم هرگاه مشتق اول ما منفی بود تابع ما دیکریزینگ است تابع ما اینکریزینگ است تابع ما دیکریزینگ است د اکس مساوی به 210 درجه د اکس مساوی به 210 درجه ما یک دانه مینیمم ولیو داریم وای مینیمم داریم وای مینیمم البته شما در تابع 200 اینجا دو ساین اکس جمع یک به شکل میشه 7 پای بر 6 وزن کنین یا 210 درجه دیگه این سیستم درجه از اشتباه نشست پیشتان وای مینیمم وقتی شما به دست میارین منفی 0.6 میشه منفی 0.6 واحد میشه من میگم منفی 0.6 واحد میره یادداشت میکنم در اینجا در اکس مساوی به 330 درجه ما وای مکزیمم داریم وای مکزیمم داریم که مثبت 0.6 درجه است خب بین مشتق دوم بررسی بکنیم مشتق دوم قیمت های صفری ازی هر حد قیمت های صفری شبه دست میاریم قیمت های صفری ازی وقتی شما بررسی میکنین پای بر دوس یا 90 درجه است یک دیگه سه پای بر دوس یا 270 درجه است قیمت صفری ازی رو وقتی شما به دست میارین پای بر دوس اینی حاصل از این همیشه یک عدد مثبت است به خاطر که ساین اکس از منفی یک تا مثبت یک قیمت میگیره وقتی جمع دو میشه حاصلش یک عدد مثبت میشه ما مشتق میم تعیین علامه میکنم در جدول علامات خود ما در نظر میگیرم اکس ما قیمت میگیره از 0 تا به 2 پای اکس ما قیمت میگیره از 0 تا به 2 پای قیمت های صفری ما پای بر 2 3 پای بر 2 پای بر 2 یا 90 بنویسید 90 درجه من میگیرم که شما آشنا
بردن رو 90 درجه و 270 درجه به این شکل میده در نظر گرفتم. خب قوس همیشه این علائم منفی، علائم منفی را همیشه دوال در نظر بگیرین. خوب است اینجا من یادم رفته بود به خاطر در آخر در نظر گرفتم. قوس اول ما دو کوساین اکس است، من مهم دو کوساین اکس در نظر میگیرم. دو کوساین اکس ما از 0 تا به 90 وقتی شما قیمت نمونه‌ای بدین حاصل از این مثبت است، از 90 تا به 270 حاصلش منفی، از 270 تا به 2 پای حاصل از این مثبت است. قوس بعدی ما یک منفی ساین اکس است، یک منفی ساین اکس است، یک منفی ساین اکس که من اینجا دارم این یک منفی ساین اکس قیمت صفرش از این عمل البته قیمت صفرش 0 و 270 بود، قیمت صفری از این پای بر دوست از 0 تا به 90 وقتی بر از این قیمت میدین حاصل از این مثبت. همیشه یک منفی ساین اکس وقتی قیمت بتین قیمت های نمونه ای حاصل از این مثبت میشه. دو جمع ساین اکس ما حاصلش همیشه مثبت است، دو جمع ساین اکس کل به نمایسه حاصل از این همیشه مثبت است، مثبت مثبت. خیمه ایرم تکمیل میکنم، حاصل از یا حاصل از یا بر من وای دو زبر میده، وای دو زبر وقتی من به دست میارم اینجا حاصل از این منفی است، در اینجا حاصلش مثبت است، در اینجا حاصلش منفی است. هرگاه مشتق دوم ما کوچکتر از صفر باشه تابع ما کانکیو داونه، تابع ما کانکیو اپ است، تابع ما کانکیو داونه. پوینت اف انفلکشن داریم در 90 درجه، ما نقطه انفلکشن داریم. شما هرگاه انفلکشن تون تعیین بکنین پوینت اف انفلکشن اکسش 90 است یا پای بر دوست، وای شرب تعیین بکنین شما میرین در تابع وضع میکنین در اصل تابع، در اصل تابع ایواز اکس پای بر دو وضع میکنین یا 90 درجه وضع میکنین، حاصلش به دست میه پای بر دو و صفر به دست میه. در اینجا وقتی شما در نظر میگیرین پوینت اف انفلکشن داریم یا نقطه انعطاف داریم، اکسش 3 پای بر دو، بازم من میگم 3 پای بر دو 270 عین معنا میده، قیمت وای ما صفر میشه. این همین معلومات خوب است که در روی یک محور شما جابجا بکنین تا اینکه کارتان آسان شود. معلوماتی که به دست میارین در روی یک محور جابجا بکنین، این خیلی کمکتان میکنه. من میگم از منفی لایتنی تا به ما تو پیش خود وقتی ما شما در نظر گرفتیم از صفر تا به دو پای گفتیم ما شما فرض میکنیم سرحدات خود وقتی من بررسی میکنم چند تا سرحد دارم، سرحد ما پای بردوست، پای یکی از سرحدات ما پای بردوست، اما تو به ترتیب سرحدات در نظر بگیریم دیگه سرحد ما اف پای بر شش است یا 210 درجه است، این 210 درجه. علاوه بر از او دیگه سرحدی که من در نظر میگیرم سه پای بردوست، سه پای بر دو، یک سرحد دیگه که ما شما تصور کرده بودیم 11 پای بر شش است، این دیگه هم تو تصور کن ادامه داره 11 پای بر شش یا هم 330 درجه. ما شما بر ما شما گفت که از 0 تا 210 درجه تابع ما دیکریزنگ است، در اینی محدوده وای ما دیکریزنگ است، در اینی محدوده از 11 210 درجه تا 330 درجه یا 7 پای بر 6 تا به 11 پای بر 6 اینکریزنگ است، تابع ما اینکریزنگ است، در اینی محدوده اینکریزنگ است. بعد از او در اینی محدوده دوباره تابع ما دیکریزنگ است، البته تا به دو پای ما شما ایره در نظر میگیریم. اینجا نقطه مینیمم داریم، مینیمم پوینت داریم، مینیمم پوینت ما 7 پای بر 6 و منفی 0.6 است، اف پای بر 6 و منفی 0.6 است. اینجا ما مینیمم پوینت داریم، مینیمم پوینت داریم، این دیگه بسیار خدا کنه گدوات نشده باشه، 11 پای بر 6 و 0.6 مینیمم پوینت داریم. خب قدم بعدی بررسی کانکیویتیز از 0 تا به 90 درجه دهنه به طرف پایین است، در اینی محدوده ما کانکیو داونورد است، وای ما کانکیو داونورد، در اینی محدوده وای ما کانکیو اپورد است، تابعی ما، تابعی ما کانکیو داونورد. پوینت اف انفلکشن داریم، پوینت اف انفلکشن ما پای بر دو صفر است، پوینت اف انفلکشن ما شما وقتی در نظر میگیریم سه پای بر دو و صفر است. خیلی اولین کار ما تشخیص نقاط اعظمی و اصغری در روی محور، نقاط اعظمی و اصغری را ما تعیین میکنیم. یک نقطه اصغری ما در اف پای بر شش و منفی 0.6 داریم، 210 من شما تصور بکنیم که اینی منفی 0.6 باشه، اینی هم مثبت 0.6 بوده باشه، 0.6. خب اینی 180 درجه است، اینی 210 درجه میتونه که باشه. خیلی اینی نقطه ما یک دانه نقطه اصغری داریم، مینیمم داریم، پوینت آف مینیمم داریم، صحیح؟ و دیگه در 330 درجه
330 درجه، 11 پای بر 6 مثبت 0.6، اینی 270 میشه. 330 ما دیگه تقریبا ممکن در اینی محدود ها باشه. خیلی اینی جا ما یک دانه پوینت آف یعنی مکزیمم پوینت داریم، یک دانه پوینت مکزیمم داریم که ما اینجا انتخابش کردم. بعد از این وقتی که نقاط اعظمی و اصغری و پوینت آف انفلکشن، این نقاط نقاط انفلکشن است، این نقاط نقطه انفلکشن. بعد از اون میام گراف خود به شکل تخمینی مرسم میکنم، از کانکیویتی از صفر تا پای بر دو دهنه به طرف پایین است. میام خیلی من گراف خود رسم میکنم به شکل تخمینی، معمولا میام گراف رسم میکنم در این محدوده گراف به طرف پایینه، کانکیو داون ورده. بعد از او در این محدوده از پای بر دو تا به سه پای بر دو، سه پای بر دو دهنه به طرف بالاست با در نظر داشت نقطه اصغری، دهنه به طرف بالاست با در نظر داشت نقطه اصغری. خیلی من مهمت دهنه را به طرف بالا میگیرم با در نظر داشت نقطه اصغری، من میگم با در نظر داشت نقطه. اینی سه پای بر دو هم داریم به این شکلی، مه اتو تا و سه پای بر دو، اتمه سه پای بر دو، سه پای بر دوی ما هم هست، سه پای بر دو به این شکلی، اینی سه پای بر دو ما بوده باشه. خب از سه پای بر دو تا به دو پای باز دهنه به طرف کانکیف داون ورد است با در نظر داشته نقطه اعظمی، اینی مکزیمم است، اشتباه نشه از پیش ما، با در نظر داشته نقطه اعظمی. خیلی باز ما به طرف بالاست دهنه، به طرف پایین است دهنه، به طرف پایین است، اتمه اتمه اتک چیزی، با در نظر داشته نقطه اعظمی، اتک چیزی نقطه اعظمی خودم من در نظر میگیرم، اتک چیز این دیگه با اتک چیز دارم، این نقطه نقطه اعظمی شد. البته من به شکل تخمینی رسم کرد، میشت شما توقع نداشته باشین که به شکل دقیقش باشن. شما وقتی به گرافتون مراجعه میکنین، به گرافی که در کتابتون داده شده، ات یک گراف شما دارین، یک چیز متوجه باشین. پسانتر شما بحث در چپتر بعدی، در سکشن بعدی، سکشن بعدی، سکشن 4-5 4-6 گرافینگ و کلکولس و کلکولیتر، شما باز میگین که کلکولیتر فقط یک کمک میکنه که کلکولیتر شکل عمومی را بر شما خوبش داده میتونه، فقط شیپ عمومی شه، شکل عمومی شه، میفهمین یک تا نقطه از اصغری داره، یعنی بر شما اینجا شکل عمومی را برتون خوبش داده، نقطه اعظمی نقطه اصغری را بر شما داده. ولی خوبی کلکولس چیست؟ اینو میگم کلکولیتر برای شما شکل عمومی را خوبش میده، اما کلکولاس قیمت های دقیق میده، قیمت دقیق اعظمی، قیمت دقیق اصغری، قیمت نقطه دقیق انفلکشن. یعنی با استفاده از کلکولاس شما قیمت های دقیق خوبش به دست آورده میتونین، با استفاده از کلکولیتر و گرافرها شکل عمومی رو رسم میتونین. به هر صورت خیلی ما شما یاد گرفتیم که چگونه گراف رسم بکنیم، گراف تابع یاد گرفتیم میره که چطور رسم بکنیم. ما بحث های خودم اینجا جمع میکنم، مثال های بعدی رو میمانم در لکچر بعدی. آرزوی موفقیت بر شما دارم، سربلند و با عزت بمانیم.